چطور میتونیم از داخل ایران بدون نگرانی از تحریم‌های بین‌المللی که وجود داره خرید و سرمایه‌گذاری روی سهام‌های بین‌الملل مثل سهام اپل، آمازون یا حتی گوگل رو انجام بدیم، اونم از طریق بازار ارزهای دیجیتال. برای این موضوع 3 تا راهکار وجود داره. 2 تا راهکار اول برای شرایطی هستش که شما صرفاً میخواین سرمایه‌گذاری انجام بدین و راهکار سوم برای شماهایی هستش که میخواین نوسانگیری بکنین، میخواین ترید بکنین. در واقع یه سری شرکت ها توی حوزه ارز دیجیتال هستن که میان دارایی هایی که توی دنیای واقعی وجود داره رو توکنایز میکنن، میان بر بستر شبکه‌های بلاکچینی اونا رو ایجاد و راه اندازی میکنن. معروف‌ترین و پر استفاده ترین ارز دیجیتالی که در حال حاضر وجود داره ارز تتر هستش که خود این ارزم در واقع یه دارایی توکنایز شده هستش. یه شرکت و کمپانی به اسم تتر اومده دارایی‌های فیزیکی رو داخل بانک‌ها داره نگهداری میکنه، پول واقعی رو داره داخل بانک‌ها نگهداری میکنه یا حتی اوراق قرضه رو داره خریداری میکنه و در نهایت به ازای اونها اومده ارز دیجیتال تتر رو بر بستر شبکه‌های بلاکچینی مختلف ایجاد و راه اندازی کرده. یا به عنوان مثال دیگه شرکتی مثل پکسوس در کنار خود شرکت تتر اومدن یه سری طلاهای فیزیکی رو خریداری کردن، در قالب یه سری صندوق‌ها دارن نگهداری میکنن و به ازای این موضوع بر اساس پشتوانه‌ای که دارن اومدن ارز دیجیتال خودشون که حالا پکسجی هستش یا حتی تتر گولد هستش رو داخل بازار روونه کردن. دقیقاً این موضوع برای سهام‌های بین‌الملل و سهام شرکت‌های بزرگ هم وجود داره و جدیداً این موضوع خیلی ترند شده. شرکت‌هایی اومدن توی حوزه ارز دیجیتال وارد شدن، سهام شرکت‌های بزرگتری رو مثل گوگل، مثل آمازون، مثل اپل رو خریداری کردن، نگهداری کردن و به ازای پشتوانه‌ای که دارن اومدن یه توکنی رو داخل بازار منتشر کردن. خب یکی از راهکارهایی که وجود داره اینه که در قالب صرافی‌های بین‌المللی شما بیاین این توکن ها رو خریداری بکنید. توی اکثر صرافی‌های کوچیک‌تر الان پشتیبانی نمیشه و این موضوع به درد من و شمای ایرانی هم نمیخوره. اینکه مثلا من بهتون بگم صرافی X یا صرافی Y که احراز هویتش اجباری هست این نوع توکن ها رو ارائه میکنه کارایی برای من و شمای ایرانی نداره. باید راهکاری رو من اینجا بهتون بگم که مخصوص کاربر ایرانی باشه که بدون تحریم بتونیم روی این دارایی ها سرمایه گذاری بکنیم. راهکار شماره 1 اینه که شما داخل کیف پول سیف‌ول خودتون وارد بشین، مقداری ارز تتر بر بستر BP20 یا همون بایننس اسمارت چین یا از اون بهتر مقداری ارز BNB بر حسب شبکه BP20 یا همون بایننس اسمارت چین توی کیف پول خودتون داشته باشین، وارد قسمت اکسپلور بشین، اینجا روی صرافی پنکیک سواب کلیک بکنین، وارد این صرافی بشین. داخل این صرافی در حال حاضر از توکن هایی که در واقع به اسم X استاک هستش پشتیبانی میکنه. شرکت هایی مثل اپل، مثل گوگل، داخل این سایت شما میتونید توکن اونها رو خریداری بکنید. برای این موضوع زمانی که وارد قسمت سواب میشین کافیه که توی قسمت اول ارز BNB رو انتخاب بکنید، توی قسمت دوم نماد این پروژه ها رو وارد بکنید. مثلا الان میبینید من نوشتم اپل، اینجا برای من این ارز رو آورده، نوشته اپل X استاک که اگر روی این قسمت کلیک بکنم میتونم مقداری از ارز BNB خودم رو برای خرید این توکن اختصاص بدم. در واقع با این کار ما یه توکنی رو داریم خریداری میکنیم که معادل سهام شرکت اپل هست و داریم روی سهام شرکت اپل سرمایه گذاری میکنیم. حالا هر چقدر که شرکت اپل سودآور باشه، سهامش رو به رشد باشه، ما هم از این سمت میتونیم یه سود کم دردسر و کم ریسک به دست بیاریم. برای خریدش هم فقط کافیه که مقداری از ارز BNB که داخل حسابتون هست میخواین به خرید این توکن اختصاص بدین، اینجا واردش بکنین. اگر مقدارش خیلی کم باشه اینجا بهتون صفر نمایش بده، ولی مثلا من اگر عدد بزرگتری رو اینجا وارد بکنم در نهایت عددش رو محاسبه میکنه و میتونم توکن شرکت اپل یا شرکت های دیگر رو خریداری بکنم. حالا به عنوان یه نمونه دیگه مثلا من اینجا تسلا رو اگر سرچ بکنم میبینین که سهام شرکت تسلا رو هم اینجا پشتیبانی میکنه و برام میاره.
این راهکار اول رو من خیلی خودم نمیپسندم، خیلی بهتون توصیهش نمیکنم. چرا؟ چون برای خرید کردن این سهام ها توی این روش شما لازمه که ترجیحاً ارز BNB داشته باشید. اگر با استفاده از ارز تتر خودتون بخواید این کار رو انجام بدین، کارمزدتون بالاتر میره. کما اینکه برای اینکه تبدیل ارز تتر به این سهام بین‌الملل هم بخواد اتفاق بیفته، لازمه مقداری ارز BNB توی کیف پول خودتون داشته باشین که به عنوان کارمزد نقل و انتقال ازش استفاده بشه. پس روش یه مقدار روش پردردسریه. ضمن اینکه توی صرافی پنکیک سواب ممکنه که یه سری توکن ها به اسم توکن شرکت های بزرگ، توکنی که در واقع داره کپی برداری میکنه از اون توکن اصلی، وجود داشته باشه و شما این شکلی یه سری توکن های اسکم رو خریداری بکنید. به این دلایل مهم بهتون پیشنهاد میکنم سراغ روش یک نرید. با اینکه من و شما یه ایرانی بدون مشکل میتونیم از این روش استفاده بکنیم، دغدغه‌ای بابت تحریم نداریم، ولی به خاطر ریسکا و مشکلاتش این روش رو بهتره که کنار بذاریم. توی روش شماره 2 شما فقط کافیه که وارد حساب صرافی توبیت خودتون بشین، ارز تتر رو داخل حساب خودتون شارژ بکنید. بعد از اینکه این کار رو انجام دادین، توی قسمت asset یه گزینه‌ای وجود داره به اسم دکس پلاس که شما اگر اینجا وارد بشین، همون قسمت ابتدایی چند تا توکنی که وجود داره در واقع ایکس استاک هستش، توکن هایی هستش که سهام شرکت های بین الملل رو در قالب اونها ما میتونیم خریداری بکنیم. مثلا اینجا میبینید برای شرکت اپل هست، شرکت سیرکل هست که یه شرکت بزرگ توی حوزه ارز دیجیتال به حساب میاد و سهامش هم جزء سهام‌های بین المللی. یا اینجا سهام شرکت گوگل رو شما دارین مشاهده میکنین که به اسم آلفابت ولی نمادش گوگل ایکس هستش. یا اینجا دارین سهام ماکرو استراتژی رو مشاهده میکنین که یه شرکت بزرگه که مقدار زیادی بیت کوین رو داره خریداری و نگهداری میکنه. شرکت انویدیا هستش، S&P 500 هستش، شرکت تسلا هستش. پس خیلی راحت ما میتونیم این سهام های بین المللی که اینجا وجود داره توی قسمت دکس پلاس از طرفی جلوشون نوشته ایکس استاک، اینها رو به راحتی خریداری بکنیم. حالا برای خریدش باید چیکار بکنیم؟ ارز تتر رو که داخل حسابتون شارژ کردین، اینجا میاین روی این قسمت کلیک میکنین، مقداری از ارز تتر که میخواین به خرید این توکن اختصاص بدین اینجا وارد میکنین. حالا میتونین از این دکمه پایین استفاده بکنین، مثلا 100% تتری که دارین یا 25% رو به این خرید اختصاص بدین. نه، میتونید از این گزینه بالا عدد تتر خودتون رو دستی وارد بکنین. من اینجا مثلا نوشتم 50 تتر، روی دکمه بای کلیک میکنم، کانفرم رو میزنم، اینجا هم جزئیات رو بهم نمایش میده که چه مقدار کارمزد پرداخت میکنم، چه مقدار فی میدم و جزئیاتی از این دست. دکمه کانفرم رو بزنین، یه کوچولو طول میکشه که در نهایت این توکن به حساب ما واریز بشه. حالا من اگر مجددا به قسمت asset و قسمت دکس پلاس وارد بشم، صفحه رو رفرش بکنم، در نهایت این توکن جدید بعد از اینکه خریدش انجام بشه توی این قسمت بهم نمایش داده میشه. حالا هر زمان که من سود کردم، در واقع این توکنی که خریدم به اون عددهای مد نظر من رسیدش، خیلی ساده میتونم فروشمون رو هم انجام بدم. میبینین که الان کمتر از 1 دقیقه زمان بردش که این توکن به حساب من واریز بشه. $50 من خریدم، 49.91 سنت به حساب من واریز شد. اون تقریبا 9 سنت کارمزد این خریده برای من بودش. حالا اگر به عدد مد نظرم رسیدش، اینجا میام در نهایت دکمه سل رو میزنم، حالا 100% یا 50% یه مقداری از این توکنی که خریداری کردم رو به فروش میرسونم که در نهایت هر چقدر قیمت سهام اون شرکتی که خریداری میکنم بالاتر بره، در واقع من اینجا سود به دست میارم. حالا برای اینکه شما پروسه فروش رو هم متوجه بشین که در واقع خیلی هم ساده هستش، من همین توکن و همین سهامی که قبلتر خریداری کردم کلش رو اینجا انتخاب میکنم، فروشش رو میزنم، دوباره کمتر از 1 دقیقه زمان میبره که فروشش برام انجام بشه و توی قسمت اثبات اکانتم موجودی ارز تتر من افزایش پیدا بکنه. همونجور که متوجه شدین توی روش شماره 2 کار ما به شدت ساده تر هستش. توکن هایی رو خریداری میکنیم که توکن واقعی هستش، حداقل مثل روش شماره 1 یه سری توکن هایی که اسکم و کلاهبرداری هستن گیر ما نمیادش. از جهت دیگه پروسه به خاطر اینکه کلا داریم با ارز تتر کار میکنیم، کارمزدمون هم از همون ارز تتر برداشته میشه، به شدت
برامون ساده سازی شده. توی روش شماره 3 که به درد ترید کردن میخوره، حرفه‌ای برای ترید هستش، شما فقط کافیه که وارد یه صرافی بین الملل دیگه به اسم صرافی XT بشین. هر دو تا صرافی XT و همینجور صرافی توبیت با ایرانی ها در حال حاضر مشکلی ندارن و شما با یه ایمیل ساده میتونید داخل این صرافی ها حساب خودتون رو ایجاد بکنین و داخلشون فعالیت داشته باشین، تتر خودتون رو داخل این صرافی ها واریز بکنین. فقط برای واریز ارز تتر، اگر ویدیوی قبلی که براتون آماده کردم ویدیویی بودش که کامل توضیح دادم که چطور میتونید یه تتر کم ریسک و تمیز رو به دست بیارین و خریداری بکنین، حتما ببینید و با اون روش تتر خودتون رو خریداری بکنین و به حساب صرافی بین الملل خودتون انتقالش بدین. بعد از اینکه وارد حساب صرافی XT خودتون شدین، فقط کافیه که به قسمت فیوچرز بیاین. اینجا توی این قسمت بالا اگر توجه بکنین توی بخش پرپچوال یک گزینه‌ای وجود داره به اسم X استاک که اینجا در واقع همون سهام‌های بین الملل که به صورت توکنایز شده هستن برامون قرار گرفته و مزیتش اینه که اینجا میتونیم ما ترید بکنیم. یعنی چی؟ مثلا سهام شرکت اپل، من پیش بینیم اینه که به قیمت حالا فرضاً $229 که برسه اونجا میتونه یه کاهش قیمتی رو داشته باشه تا عدد مثلا $220 تا مثلا عدد $225. پس میام اونجا پوزیشن شورت روش باز میکنم. لورج و اهرامی هم که میتونیم استفاده بکنیم ماکسیموم 10 هستش در حال حاضر. حالا ممکنه که زمانی که شما ویدیو رو میبینید صرافی یه مقداری بیادش این لورج ها رو افزایش بده یا یه مقداری کمترشون بکنه که دیگه این بسته به شرایط بازار هستش. ولی به شکل کلی توی این روش، یعنی روش سوم، شما ترید میکنین، نوسان در واقع از این سهام های بین الملل میتونین دریافت کنین. هم از رشد قیمتشون میتونین کسب سود بکنین، هم از کاهش قیمتشون میتونین کسب سود بکنین. خیلی راحت هم میتونید با استفاده از ابزارهای پیشرفته‌ای که توی معاملات فیوچرز وجود داره استاپ لاس یا حد ضرر خودتون رو هم اینجا ست بکنید. حالا اگر تحلیل کردن نمودار رو بلد نیستین، در واقع تحلیل تکنیکالتون صفر هستش، نگرانی نداشته باشین. ویدیوهای قبلی که در مورد استراتژی میم کوین ها هستش رو با دقت نگاه بکنین. اونجا من ابزارهای هوش مصنوعی رو کامل بهتون آموزش دادم که بدون دانش تحلیل تکنیکال با یه پرامپت حرفه‌ای بتونین تحلیل تکنیکال خودتون که شامل نقاط دقیق خرید، نقاط دقیق فروش یا تارگت ها و همینجور استاپ لاس معاملتون میشه رو شما از هوش مصنوعی دریافت بکنین. برای این موضوع هم فقط کافیه که چند تا عکس از نمودار قیمتی این سهام بین الملل که به صورت توکنایز شده هستش بگیرین، در اختیار هوش مصنوعی قرار بدین، اون پرامپت رو وارد بکنین که در نهایت هوش مصنوعی نقاط دقیق خرید، تارگت ها و همینجور استاپ لاس معامله رو در اختیارتون قرار بده. این هم روش سومی هستش که به درد شماهایی میخوره که میخواین از این سهام های بین الملل که نوساناتشون یه جورایی متعادل هستش، نوسانات عجیب و غریبی مثل بازار کریپتو ندارن، سودهای مطمئن و خوبی رو به دست بیارید. یکی از خوبیایی که این سهام های بین الملل دارن اینه که برخلاف روند بازار کریپتو تقریبا دارن عمل میکنن. یعنی مثلا اگر توی بازار کریپتو بیت کوین یه دفعه 10% 5% رشد کرده یا کاهش پیدا کرده، لزوما به این معنی نیستش که توی این بازارها و این سهام‌های بین‌الملل هم تاثیر گذاره، مگر اینکه یه خبر یا داده اقتصادی مهمی منتشر شده باشه یا یه اتفاقی در سطح کلان توی دنیا افتاده باشه، مثلا یه جنگی رخ داده باشه یا یه صلحی رخ داده باشه که در نهایت بخواد رو تمام بازارهای مالی، میخواد حالا بازار سهام‌های بین‌الملل باشه، بازار کریپتو باشه، بازار فارکس، تاثیر خودش رو بذاره. ولی به غیر از این شرایط خاص، این سهام‌های بین‌الملل به شکل کلی از بازار کریپتو تبعیت نمی‌کنند. دقیقاً مشابه توکن پکس جی و همینجور توکن تتر گولد که معادل اونس جهانی طلا هستن و بر اساس اتفاقاتی که توی اونس جهانی طلا میفته این توکن ها نوسانات قیمتی خودشون رو انجام میدن. پس با خیال راحت میتونی روی این سهام های بین الملل با راهکارهایی که توی این ویدیو بهتون گفتم
ترید یا سرمایه گذاری های خودتون رو بدون دغدغه و بدون نگرانی از تحریم هایی که وجود داره انجام بدید. موفق و پرسود باشید.